من زهرا سادات علوی هستم، یک کدا. کدام به این معنیه که فرزند شنوای یک خانواده ناشنوا. طبیعتا وقتی که ماها مثلا بچهای کدا یکم سنمون کمتره، شاید فکر کنیم که این زبانی که ما داریم با پدر و مادرمون صحبت می‌کنیم زبانی که همه خانواده ها اینجوریان. اینکه پدر و مادرت ناشنوا باشن و اینا گاهی وقتا مسائلی که در پیش به وجود میاد اذیت میکنه تو رو، که یه سری وقتا یه جاهایی باید بری، یا مثل همین الان که من دارم صحبت میکنم صدای شیر آب میاد چون پدر متوجه نمیشن که مثلا الان اینجا باید سکوت مطلق باشه و اینا. برای همین یک سری مشکلات حالا هست اینجوری، یا حالا کارهای اداره بانکی که نیازه بریم اونجا، اینجاها ما زبون پدر و مادرمون میشیم. ما از همون بچگی میشیم مترجم پدر و مادرمون. تفاوت و سختی‌های خاص خودمون رو داریم، از پشت در موندن بگیر تا برخلاف ذهنیت بقیه که خونه های افراد ناشنوا خونه های خیلی ساکتیه، ولی اصلا اینطور نیست. خونه های افراد ناشنوا خیلی خونه های پر سر و صدایی اتفاقا. خانواده ما با همین خانواده های ناشنوایی که هستن، بچه های کدا، یک تفاوت دیگه ای داره. اونم این که علاوه بر این که پدر و مادر من ناشنوا هستن مثل پدر و مادر بچه های کدای دیگه، مادر من نابینا هم هستن. ما از طریق اینکه خب مامان دیپلم دارن، سواد دارن، میتونیم کف دستشون بنویسیم و باشون صحبت کنیم و از این طریق میتونیم وارد دنیاشون بشیم، باشون صحبت کنیم. مامان شرایطشون اینجوری بود که خب قبلا میدیدن، الان تقریبا 11 سال شده که مطلقاً نابینا شدن. شما تصور کنید که توی یک اتاق تاریکید که نه نوری هست نه صدایی، فقط منتظری که یکی بیاد دستتو بگیره و باهات حرف بزنه. مامان برای ما مثل یک نوره، نوری که همه ما رو دور خودش جمع میکنه. تنها خواسته مامانم اینه که بتونه دوباره بچه‌هاشو ببینه. خدا میدونه وقتی کف دستش مینویسیم میشه منو بغل کنی چقدر خوشحال میشه. الان فضا خیلی بهتر شده برای جامعه ناشنوایان. تا چند سال پیش اصلا همچین قضیه وجود نداشت که برنامه خیلی خاصی براشون باشه، مترجم وجود داشته باشه، ولی الان بهتر شده. امید داریم که خیلی از این بهتر بشه، مثل همین برنامه که داخل حرم مخصوص ناشنوایان برگزار کردن. الان واقعا این فضا خیلی احتیاجه، برای خصوصا شب‌های احیایی که الان درش هستیم و اینا، واقعا احتیاجه برای ناشنوایان. خط نگه نویسد حال درون ما را، در چشم خود نهانی ما را تو می شناسی. الان 11 ساله که با دستاش میبینه و با دستاش میشنوه. 11 ساله که مامانم دعاهاشو روی دیوار حرم برای امام رضا مینویسه.